طرز تهیه مانتی غذای سنتی ترکیه‌ای. مواد لازم برای داخل خمیر: گوشت چرخ کرده 200 گرم، پیاز رنده شده 1 عدد، پودر فلفل سیاه 1/2 قاشق چایخوری و نمک به میزان لازم. مواد لازم برای خمیر مانتی: آرد 250 گرم، تخم مرغ 1 عدد، نمک 1/2 قاشق چایخوری و آب به میزان لازم. مواد لازم برای سس مانتی: ماست 1/3 پیمانه، سیر رنده شده 2 عدد، پودر پاپریکا و یا فلفل قرمز شیرین پرک شده 1/2 قاشق چایخوری و کره 1 قاشق غذاخوری. در یک پیاله گوشت چرخ کرده و پیاز رنده شده رو اضافه کنید. فلفل سیاه و نمک رو اضافه بکنید و با دستتون مواد رو کاملا چنگ بزنید تا مواد به خورده هم برن و کنار بگذارید. برای تهیه خمیر آرد رو در یک کاسه بزرگ خالی بکنید. نمک رو اضافه کنید و مقداری آرد و نمک رو با هم مخلوط بکنید. سپس تخم مرغ رو اضافه کنید و مقدار کمی از آب رو به آرد اضافه بکنید و با دستتون شروع کنید به ورز دادن تا آرد به شکل خمیر در بیاد. دقت کنید آب رو به یک باره به آرد اضافه نکنید. آب رو کم کم و اونقدر به مقدار نیاز اضافه کنید تا بتونید یک خمیر رو فرم بدید. بعد از اینکه آرد رو کاملا به شکل یک خمیر در آوردید، روی اون رو بپوشونید و برای 15 دقیقه کنار بگذارید. بعد 15 دقیقه روی یه سطح صاف رو آرد بپاشید و خمیر رو از کاسه در بیارید و روی سطح دوباره خمیر رو ورز بدید. به اندازه که نیاز دارید آرد رو روی خمیر بپاشید تا چسبندگی خمیر گرفته بشه. خمیر رو با چاقو به 2 قسمت مساوی تقسیم بکنید. هر قسمت رو با دستتون به شکل گلوله های یک دست در بیارید. سپس هر گلوله رو با استفاده از وردنه کاملا پهن بکنید. دقت کنید زیر این خمیر رو باید آرد به مقدار کافی بریزید و اجازه ندید که خمیر به سطح زیرین بچسبه. بعد از اینکه خمیر رو باز کردید با استفاده از یک چاقو و یا کاتر پیتزا خمیر رو به شکل مربعای کوچیک برش بدید. سپس روی هر مربع کوچیک مقدار کمی از گوشتی رو که قبلا درست کرده بودیم بذارید و به این ترتیب تمام مربع‌ها رو پر بکنید. سپس یکی یکی خمیرهای مربع شکل رو برداشته و با استفاده از دستتون گوشه های خمیر رو به هم بچسبونید و خمیر رو به شکل یک بقچه کوچولو در بیارید. بعد از بستن مانتیا روی سطح یک سینی رو آرد بپاشین و مانتیای درست شده رو روی سینی قرار بدید. دقت کنید حتما زیر این خمیر رو آرد به مقدار کافی پاشیده باشید تا زمانی که میخوایم این مربع‌های کوچولو رو برداریم این مربع‌ها به کف نچسبن. برای پختن مانتی یک قابلمه رو پر از آب کرده و اجازه بدید که بجوشه. بعد از به جوش اومدن آب یک قاشق چایخوری نمک به آب اضافه بکنید و سپس تمام مانتی‌های درست شده رو داخل آب جوش ریخته شعله رو ملایم بکنید و اجازه بدید مانتی‌ها برای حدود 15 دقیقه کاملا پخته بشن. بعد از 15 دقیقه وقتی سایز مانتیا 2 برابر شد نشونه پخته شدن کامل مانتیا هستش. مانتیا رو از قابلمه جدا کرده و در کناری قرار بدیم.
برای تهیه سس مانتی یک مایتابه کوچیک رو روی حرارت بذارید و کره رو داخل مایتابه آب کنید. سپس پاپریکا و یا پودر پرک شده فلفل قرمز شیرین رو اضافه کنید و چند ثانیه تفت بدید و از روی حرارت بردارید و کنار بگذارید. جداگانه سیر رنده شده را نیز به ماست اضافه کنید، مخلوط کنید و کنار بگذارید. برای سرو مانتی رو داخل ظرف سروینگ اضافه کنید. مقداری از ماست رو روی مانتی ریخته و سپس از سس فلفل قرمز و کره نیز روی اون بریزید و سرو بکنید. یک غذای فوق‌العاده لذیذ و خوشمزه.